سلام، عادل اکبری هستم با یه ویدیو آموزش دیگه در خدمت شما عزیزان. آموزش درست کردن گلدون با استفاده از قوطی فلزی. این قوطی های فلزیتون و قوطی رب، قوطی روغن، هر قوطی فلزی که دارید به این شکل رو اصلا دور نندازید، ازشون میتونید بهترین استفاده رو ببرید. که توی این آموزش من با استفاده از شن سیاه سفید که خیلی ریزه و سنگریزه سفید گلدون درست کردم و آموزشم براتون گذاشتم. تا آخر ویدیو با من همراه باشید، لایک و کامنت فراموش نکنید، ضمناً کانال منم سابسکرایب کنید، اون زنگوله کنارش هم بزنید که از ویدیو جدیدمون با خبر بشید.